باید بری خیابون ترک بزنی. باز خاصی بپیچی کلاشو بگیر بعد بپیچ. من میدونم این پروانه بگیر نکن. نمیرسی بهم. راه نمیره. خب بذار ماردیم بهت یاد بدم. نه وایس. یه لحظه صبر کن. نه این بلد. اول سویچ میدی. سویچو باید بدی به سمت من فقط استارتی بعد بدی به سمت بیرون راست. آره. حالا بیرون کجاست؟ سمت راست این بلدی؟ خدا. ببین این کیلومتر شماره خب؟ آره کار نمیکنه. کار نمیکنه ولی خب از باک این باک بنزینه. آره درسته سویچ هم باز میشه. سویچ وسیله است. خلاص میرم. ببین بنزین مصرف. این مال نمیدونم چیه بنزینشه. اینو میدی بالا. نه با اونا تو میخوای گناه خور. کفشم نوه. حیفم میاد هندل بزنم. حاجی من برات هندل. کفشمو نگاه. وایس. کفشمو نگاه. آب شده چی؟ من پولشو میدم ببین. کفش آب شده؟ سازمان راهنمایی رانندگی آب نشو بگو برم. به هندل بزن ببینم بلدی؟ نه کفشم میترسم. نه بلدی ببینم. تو گو میخوری بلد نیست. بلد نیستم گو. این بده. بلد نیستیم؟ 5 سال رانندگی کردیم. 5 سال پیش. اول داداش اینو میزنی از دندگی خلاص شد. میدونم داداش. خودش بهم. از دندگی خلاص. کفشم بزرگه. نمیشه تقصیر تو نیست زمین کجه. بزن. خاک تو سرت. نه کفشم نزنی کوسر برای منم کفشم خراب میشه. نه حس نکن. بزن. کوسر. اوه. از بچه‌ها نداریم. چطور؟ محبوبه عملیات آنها جاده ها و بزرگ راه هاست. سرعتشان سرسام آور، دشمنانشان سارقین قاتلین و باجگیرانند که راه را بر بیگناهان میبندند. مردان کبرا 11 شبانه روز در حال فعالیتند. اردوگان آتالای، وظیفه آنها تأمین امنیت جاده هاست. تام بک، هشدار برای کبرا 11. دیگه میخوام از ساکت نشسته اونجا. آره بعدا نمیشه داری این چیز دایره‌ایش چی داره میکشی؟ اونو ولش کن. میگه میخوام از اون پله برم بالا. پله فکر نمی‌کنم. این به من میگفت تو روستامون موتور سنگی میرونم. موتور استاد چه حسی داری استاد؟ مامور یواش بیا. نزنی به محمد صالح کونی. یه تصدیقنامه تو بدم سریعتر بریم. نزنی به محمد صالح کونی. وای داش پلات چیو. موتورت بوی اسرائیل میده. تو پلاکم کجه؟ ماردین هم کجه نره داشت. تفاهم دارم برای همینو میگم باش. اول 90 درجه به چرخ میدونی چند درجه است؟ چند پی میشه؟ یواش کس خود میزنی زمینانو. کار میکنه موتوره؟ موتورم با تو حال میکنه. کاش من جای اون صندلی بودم. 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 وای وای ابوالفضل در برابر ماردین هم میزنی بهش.
رد شد. ابوالفضل نتونست مهارش کنه. ابوالفضل تو با تجربه بودی چرا؟ جای موردین تو همون سله اشغالی آبی است. 2 تا اشغال کنارم. البته اون خونش. برای حفظ محیط زیست. همچنان داره میاد. بعد صدا داشت به خدا بلدی فهمیدین؟ بنزینشو تمام. موتور من به این فقط چجوری این دنده کم میکنه. خب الان هندل بزن دوباره روشنش کن. روشنه. ای دوباره روشن کنی دوباره روشن میشه. آره پرواز میکنه. بذار من صاحب موتور بیاد اصلا. این یا بلد نیستی. یواش تو پیاده شدن هم بلد نیستی. یه بار نگاه میره نگاه. هندل میزنی؟ خب بعد ببین. اینو نگاه نکن من نگاه کن. اینو میگیری خب منو نگاه کن. بابا اینو بگیر. منو نگاه کن. خب اینو میگیری خب تا نگاه پاشو ببین. میزنی روی این دنده خاک. بعد یواش یواش اونو ول می‌کنی یواش یا همزمان انگار داره جنگ می‌ذاره فیلم می‌بینی. آیا میری؟ هندلی محکم بزن. همون که گفتم فکر کن عمت و شوهر عمت. گاز بده. آره. فکر کن عمت و شوهر عمت بعد نکن اونو تا آخر ما بگیری. صبر کن. میگم اینو زدی خب. نشانش کردی. این یواش یواش گاز بده. خب گاز بده. گاز اینه. موتور جون بگیر. اینه. داش این میدونستی موتور اون گاز بزن هندل بزن. خب یواش یواش گاز بده این موتور جون بگیره. خب آره. آبگوش می‌خوره. بعد ببین این کلاژ خاکستر تا خب اصلا ول نکن. تا میگیری. میکشی سمت خودت. آقا توضیحاتو بزن 13%. بزن هندل بزن. بعد اون دنده آخر سر ترمز میگیری اینو تا آخر میگیری وای میسی. آقا عبیر بهتی رو خلاصه می‌کنیم تا بیای. ابوالفضل جان خودش با پای خودش هندل زد. روشنش کرد. خب ساکت باش. خب بلد شد الان تموم شد تصدیق نامه‌شو میگیره و آخر کار نزنه خراب کنه. بس کن دیدم تو زوم. زیبا میافتی پسر. این از جونش میترسه. دنده یک همچنان داره میاد. یا ابوالفضل به من داره نزدیک میشه. بابا به سلامت رسیدی. فقط بگو بیمه‌تو کجا کردی؟ صداش